سلام، موعدی هستم. در خدمتتون هستم با آموزش رمز دیجیتالی. رمزی که خدمتتون میخوام معرفی کنم یه رمز دیجیتالی دو کاربره است. دو تا کد مختلف میتونیم براش تعریف کنیم. برای بازگشایی رمز ابتدا دکمه استارت رو میزنیم و رمز رو وارد میکنیم. حالا من از قبل یه رمز 6 رقمی وارد کردم: 1 2 3 4 5 6. این گاف صندوق تا 6 رقم رمز میخوره. برای تغییر رمز یه شاسی قرمز رنگ اینجا هستش. شاسی قرمز رنگ رو فشار میدیم و میایم اینجا دکمه استارت رو میزنیم. مثلا رمز جدید تعریف میکنم: 1 4 2 5 3 6. این رمز جدیدی که تعریف کردم، با این رمز بخوام باز کنم دکمه استارت: 1 4 2 5 3 6. خب حالا میخوام رمز دوم براش تعریف کنم. برای تعریف رمز دوم ابتدا دکمه استارت رو میزنم، رمز رو وارد میکنم: 9 8 7 6 5 4 و دکمه قرمز رنگ، شاسی قرمز رنگ رو فشار میدم. حالا با رمز دوم میخوام در گاف صندوق رو باز کنم. استارت رو میزنم: 9 8 7 6 5 4. در گاف صندوق رو باز میکنم. این گاف صندوق 4 تا باتری قلمی میخوره که برای تعویض باتریا این قسمت بالا، کلگی بالا رو میچرخونیم به سمت چپ و این خارج میشه. این باتریا از اینجا تعویض میشه. زمانی هم که باتریا تعویض میشه رمز سر جای خودش باقی میره، سولفاته میکنه که باعث میشه که رمز به مشکل بخوره. موفق باشید، اموالتون هم در امان باشه.